عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کار جذاب و زیبای دیگه. قرار هست امروز با هم این زیر بشقابی فوق‌العاده زیبا طرح گل آفتابگردون رو با هم ببافیم. فوق‌العاده است این کار و به همراه حلقه دستمال سفره که کنار هم دیگه روی میز ناهارخوری یک کار فوق‌العاده جذاب و زیبایی رو داشته باشیم. این کار برای من، این رو بگم که من این کار رو با کانوا چلسی بافتم، قلاب شماره 3 میل، که این کار قطرش برای من حدود 35 سانتی متر شده. در اون ویدیو توضیح دادم بهتون اگه بخواید این رو به عنوان یک رومیزی استفاده کنید چطور گرد بافی رو ادامه بدید تا بتونید یک کار بزرگتری رو داشته باشید. برای دوستانی که مدام این رو از من میپرسن و میتونید با نخهای نازکتر هم ببافید. خب کار کوچیکتری بهتون میده، میتونید به عنوان رومیزی استفاده کنید. یک کار فوق العاده زیبایی هستش و خیلی آسون و روون بافته میشه. از سطح مبتدی خیلی راحت میتونید این کار زیبا رو ببافید و همینطور که میبینید من در 4 رنگ اون رو بافتم که دیگه رنگ بندی سلیقه‌ای، ولی خب چون آفتابگردون هست این رنگ ها براش متناسب تر هستش. بریم با هم دیگه این آموزش فوق العاده زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید، کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید و زنگوله رو فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیوهای جدید آموزشی مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیوها رو تماشا کنید. و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. خب بافت رو با رنگ قهوه‌ای شروع میکنم. من چون قهوه‌ای با نخ چلس نداشتم با آکریل تاپ و دولا میکنم بافت میزنم. میایم با رنگ قهوه‌ای یک حلقه جادویی میزنیم و 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. در اون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنیم و ما میایم توی این حلقه 15 تا پایه بلند میبافیم که با 3 تا زنجیره شروع رج روی هم بشه 16 پایه بلند. به این صورت در کل ما 16 پایه بلند که بافتیم، حالا بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. میتونیم بست رو از پشت بافت بزنیم تا یه کار تمیزتری داشته باشیم یا بست در واقع تمیزتری داشته باشیم. به این صورت نخ میاد پشت بافت، حلقه رو میگیرم و یک بست میزنم، عذر میخوام، و اینجا نخ رو کاتش میکنم. خب به این صورت این اضافه نخ رو میبرم پشت بافت، در واقع هستش لابلای پایه میچرخونم و اون رو پنهونش میکنم. خب به این صورت اون رو میچرخونم و پنهون میکنم. برای شروع رج دوم با رنگ زرد یه گره میزنیم روی قلابمون باشه. همون پایه‌ای که بست زدم میام نخ رو وارد میکنم. اینجا اضافه نخ رو هم خودم میگیرم و اینجا یک پایه کوتاه میبافم. 3 زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، پایه بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، تکرار میکنم، یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، 3 زنجیره. به این صورت این الگو رو ادامه میدم تا به آخر رج برسم. به آخر رج که رسیدم 3 زنجیره زدم، یک پایه رها میشه، روی اولین پایه کوتاهی که بافتم یک پایه بست میزنم. به این صورت در نهایت 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پایه کوتاه داریم، 8 تا فضای 3 زنجیره‌ای. برای شروع رج سوم میام توی فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم. توی همین فضا میام 3 بار نخ میگیرم، 1 2 و 3. میخوام پایه پفی ببافم، توی 2 مرحله اون رو به این صورت میبافم، 3 زنجیره میزنم. ما باید با 4 بار نخ گرفتن در واقع پفی ببافیم، ولی چون ابتدای بافت یک کوتاه 3 زنجیره زدیم، 2 زنجیره زدیم، دیگه من با 3 بار نخ گرفتم بافت و میام توی همین فضا یک پفی دیگه با 4 بار نخ گرفتن، 1 2
3 و 4. توی 2 مرحله اون رو میبافم و 3 زنجیره میزنم. حالا این 2 تا نخ این پایین که الان اون رو بافتیم رو به این صورت میگیرم، یک پای کوتاه میبافم و یک پیکوت تشکیل میدم. میام توی دیگه زنجیره نمیزنم، فضای بعدی یک پای پفی دیگه میبافم. 1 2 3 و 4. 4 بار نخ گرفتم، توی 2 مرحله بافتم. حالا 3 زنجیره میزنم، همینجا میام یک پای پفی دیگه میبافم. 1 2 3 و 4. توی 2 مرحله اون رو میبافم. 3 زنجیره میزنم، 2 تا نخ این پایین بافت رو میگیرم، با یک پایه کوتاه تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. این الگو رو حالا ادامه میدم. میام توی فضای بعدی یک پایه پفی دیگه میبافم، توی 2 مرحله اون رو بافت میزنم. ببینید شکل کار به این صورت هست. بعد از پای پیکوت که میبافیم دیگه ما اینجا زنجیره نمیزنیم. این شکل بافت هست که به همین ترتیب میایم اون رو کامل میکنیم. الان یک پفی اینجا بافتم، پس باید دوباره 3 زنجیره بزنم، توی همین فضا یک پای پفی دیگه ببافم، توی 2 مرحله به این صورت اون رو یکی کردم. اینجا حالا 3 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. خب این شکل بافته. میام توی فضای بعد این الگو رو به همین ترتیب تکرارش میکنم. به این صورت به آخر رج که رسیدیم، روی پایه آخر یک پیکوت رو بافتیم. حالا میایم روی اولین پایه که بافته بودیم، در واقع پایه پفیمون هست، بسته از پشت بافت به این صورت میزنیم. میتونیم یه گرم حالا بهش بدیم و نخ رو اینجا کاتش میکنیم، کات میکنیم، میبریم پشت بافت، اون رو میچرخونیم به این صورت. ببینید دوستان، ما اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 تا باید پایه پیکوت بافته باشیم. برای شروع رج چهارم با رنگ سبز این بافت رو ادامه میدیم. از یکی از فضاهای زنجیره‌ای میام وارد میشم و به این صورت نخ رو میام وصلش میکنم، 3 زنجیره میزنم و کنارش همین فضا میام 2 پایه بلند میبافم. 1 و 2 که شد 3 پایه بلند. 1 زنجیره میزنم، توی همین فضا 3 پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 و 3. حالا 1 زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره بعد تکرارش میکنم. 3 پایه بلند میبافم، 2 و 3. 1 زنجیره میزنم، توی همین فضا تکرار میکنم، 3 پایه بلند دیگه. پس ما توی همه فضاهای زنجیره‌ای 3 پایه بلند، 1 زنجیره، 3 پایه بلند میبافیم، 1 زنجیره میزنیم، میایم توی فضای بعد به همین ترتیب الگو رو کامل میکنیم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 دسته در واقع با رنگ سبز بافتیم. در آخر رج هم بست رو از پشت بافت میزنیم به این صورت. 1 زنجیره اینجا میزنم و نخ سبز رو هم کاتش میکنم. خب تا به اینجای بافتمون. حالا برای رج بعدی ما دیگه میایم از رنگ زمینه کارمون استفاده میکنیم به این صورت که یک گره میزنیم سر قلابمون باشه. ببینید دوستان، همینجا که اومدم بست زدم، توی همین فضای در واقع قبلش میام اینجا
یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم که میشه یک پایه بلند برای من. همینجا 2 پایه بلند دیگه میبافم که روی هم میشه 3 پایه بلند، 1 زنجیره میزنم. حالا میام این فضای تک زنجیره‌ای بین 2 تا دسته پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 1 زنجیره میزنم. میام فضای تک زنجیره‌ای بعد تکرار میکنم، 3 پایه بلند میبافم. الگو همین هست دوستان، تو همه فضاهای تک زنجیره‌ای میایم 3 تا پایه بلند میبافیم، 1 زنجیره بینشون فاصله و کاملش میکنیم. به آخر رج که رسیدم دیگه زنجیره نمیزنم، میام روی زنجیره دوم شروع رج با 1 پایه کوتاه کار رو اتصال میدم و رج رو به پایان میرسونم. برای شروع رج ششم حالا همینجا یه فضا داریم دیگه، میام توی همین فضا 1 پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، کنارش 2 پایه بلند دیگه میبافم، عذر میخوام، 1 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم. دوباره همینجا میام 2 پایه بلند بافت میزنم، 1 و 2. ادامه میدم، 1 زنجیره میزنم. میام توی فضای زنجیره‌ای بعد 2 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم. همینجا 2 پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم، 1 زنجیره میزنم. این الگو ادامه میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی 2 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره. همونجا 2 پایه بلند دیگه تکرار میکنم، 1 زنجیره میزنم. به این صورت دور تا دور اون رو کاملش میکنم. به آخر رج که رسیدیم دیگه زنجیره نمیزنیم، روی زنجیره دوم شروع رج 1 پایه کوتاه میبافم. برای شروع رج هفتم میام توی همین فضا 1 کوتاه، 2 زنجیره. همینجا 1 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره. فضای بعد که بین این 2 تا دسته هست 2 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم. فضای بعد 2 پایه بلند، 1 زنجیره. این الگو رو ادامه میدم. این یک روش گردبافی هست دوستان که شما هر اندازه دوست داشته باشید میتونید گردبافیتون رو به این شیوه ادامه بدید. پس توی هر فضا 2 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره فاصله میدم. به آخر رج که رسیدیم زنجیره نمیزنیم، روی زنجیره دوم شروع رج 1 پایه کوتاه میبافیم. برای شروع رج هشتم توی همین فضا 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره و 2 پایه بلند، 1 زنجیره میزنم. میام توی فضای بعدی تکرار میکنم، 3 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم. این الگو ادامه داره. توی هر کدوم از فضاهای زنجیره‌ای 3 پایه بلند میبافیم، 1 زنجیره ادامه میدیم. رج رو که به پایان رسوندیم 1 زنجیره رو میزنیم و میام روی زنجیره دوم شروع رج 1 پایه بست میزنیم. برای شروع رج نهم دوستان اگر دوست داشته باشید که کار بزرگتری داشته باشید، گردبافی بزرگتر و رومیزی بزرگتری داشته باشید، ببینید من الان این 3 پایه بلند 1 زنجیره درست این رج رو بافتم. خب شما میتونید این 2 رج یا 3 رج دیگر رو هم ادامه بدید، یه گردبافی بزرگتر داشته باشید، بعد بیاید از این به بعد کار رو ببافید. 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی لوپ پشتی 1 پایه بلند میبافم. پایه بعد لوپ پشتی 1 پایه بلند، پایه بعد که میشه 1 زنجیره. حتی خود زنجیره رو هم لوپ پشتیش رو میگیرم، 1 پایه بلند میبافم و این الگو رو ادامه میدم تا پایان رج. هر کدوم از پایه ها حتی اگه زنجیره هم باشه
لوپ پشتی کار رو میگیریم و یک پایه بلند میبافیم و این الگو رو به این صورت تا پایان رنج تکرارش میکنیم. به آخر رنج که رسیدیم روی زنجیره آخر هم یک پایه بلند میبافیم و روی زنجیره دوم شروع رنج یک بسته از پشت بافت میزنیم به این صورت. یک زنجیره اینجا نخ رو کاتش میکنیم. خب دوستان ببینید ما این گرد بافیمون رو الان به اتمام رسوندیم. شما اگه دوست داشته باشید نختون یک مقدار ظریف‌تر باشه میتونید از این کار به عنوان دستگیره هم استفاده کنید. خب بریم برای رج دهم بافتمون. خب برای شروع رج دهم میخوایم با رنگ زرد بافت رو ادامه بدیم. ببینید دوستان این پایه‌ای هست که ما بست زده بودیم. ببینید این سه تا پایه که روی این سه تا قرار گرفته این پایه بست هست. من میام روی پایه قبل از پایه‌ای که بست زده بودم نخ رو اینجا میام وصلش میکنم یا پایه بلند ایستاده شروع رج میبافیم. میتونید با 3 تا زنجیره هم شروع کنید ولی بهتره که با پایه بلند ایستاده شروع رج شروع کنید به این صورت که یک پایه بلند میبافیم. حالا ما میخوایم پایه پفی ببافیم ولی پایه پفی که یه پیچ میخوره در واقع. میام دور همین پایه بلندی که بافتم یک نخ روی قلاب دور همین پایه یه نخ میگیرم 1 2 و 3 بار نخ میگیرم یکی نمی کنم. دوباره نخ روی قلاب میام یک پایه رو رها میکنم روی پایه بعدی هم یک نخ میگیرم به این صورت. حالا توی 2 مرحله میام اون رو یکی میکنم به این صورت و میبندم کار رو. به این شکل یک پایه پفی بافتم. حالا اینجا 2 زنجیره میزنم. همین پایه پفی رو که الان یک نخ روی این پایه گرفتم دور همین پایه باز میام یک پایه پفی دیگه 1 2 و 3 بار نخ میگیرم یک نخ هم روی قلاب پایه بعد رها میشه روی پایه بعدی هم یک نخ میگیرم. حالا این نخ ها رو توی 2 مرحله یکی میکنم 2 زنجیره میزنم الگو تکرار میشه. همین پایه دورش میام نخ میگیرم 1 2 و 3 یک نخ رو قلاب یک پایه رها پایه بعد نخ میگیرم به این صورت همه رو با هم یکی میکنم توی 2 مرحله و 2 زنجیره فاصله. یک بار دیگه تکرار میکنم یک نخ رو قلاب یک پایه رها پایه بعد یک نخ میگیرم توی 2 مرحله اون رو میبافم 2 زنجیره برای فاصله میزنم. خب به این شکل این پایه پفی رو دور تا دور کارمون کامل میکنم. خب رج رو که به پایان رسوندیم آخر رج دور همین پایه باز 3 بار نخ میگیریم 1 بار نخ رو قلاب یک پایه رها میشه روی پایه بعد یک نخ میگیریم. حالا اینجا یکی نمی کنیم میایم این قسمت میخوایم اینجا بافت انجام بدیم. به چه شکل؟ این نخ هایی رو که اینجا داریم قلاب رو به این صورت ازش رد میکنیم میبریم روی خود پایه به پشت میبریم و یک نخ میگیریم به رو میاریم حالا و اون رو طبق الگو میبافیم توی 2 مرحله اون رو بافت میزنیم و 2 زنجیره میزنم. حالا میام روی اولین پایه‌ای که بافتم به این صورت یک پایه بست میزنم یا میتونیم چون که بست آخر هست بست آخر رو بیایم از پشت بافت بزنیم که یه دفعه نخ پشت بافت قرار بگیره و یک زنجیره و اینجا نخ زرد رو کات میکنیم به این شکل با دستمون مرتب میکنیم. کار فوق‌العاده‌ای هست. این میتونه حاشیه خیلی از بافتایی که به شکل دایره هستن برامون قرار بگیره.
برای شروع رج 11 من میام توی فضای بعد از اینجا که بست زدم نخ سفید رو وصلش میکنم و 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. توی همین فضا 2 تا پایه بلند میبافم که روی هم بشه 3 پایه بلند. میام توی فضای زنجیره بعدی تکرارش میکنم بدون اینکه بخوام زنجیره بزنم. 3 پایه بلند هم درون این فضا میبافم به این صورت و 3. میام درون فضای بعدی تکرار میکنم. توی این رج درون همه فضاهای زنجیره‌ای 3 پایه بلند میبافیم. خب به این صورت اون رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. به آخر رج که رسیدم روی زنجیره سوم شروع رج 1 بست زدم. برای شروع رج 12 یک زنجیره همینجا یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعد یک پایه کوتاه و پایه بعد هم یک پایه کوتاه. اینجا 3 پایه کوتاه بافته شد که بقیه کوتاه ها توی برگشت در آخر رج بافته میشه. حالا اینجا 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم و میام روی بافت پایه ها 1 2 3 4 5 پایه رها روی پایه ششم شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه کوتاه. در ادامه 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 پایه رها روی پایه ششم شروع به بافت کوتاه میکنم. 1 2 3 4 5 و 6 و 7 پایه کوتاه که بافتم 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 پایه رها روی پایه ششم یک پایه کوتاه ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه کوتاه. باز میام 6 زنجیره میزنم و به همین صورت کامل میکنم. خب به آخر رج که رسیدم ببینید 1 2 3 4 5 پایه رها، پایه بعد یک پایه کوتاه. توی فضا هم یک پایه کوتاه میبافم و کنار پایه کوتاه اول هم یک پایه کوتاه میبافم که روی هم بشه 1 2 3 4 5 6 تا پایه کوتاه که اصلا مشکلی هم نیستش. و میام روی اولین پایه کوتاهی که بافتم یک پایه بست میزنم. پس اینجا 3 تا پایه شد، 3 تا هم که ابتدا بافته بودم. برای شروع رج 13 میام یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. میام توی فضای زنجیره‌ای 10 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 پایه بلند توی فضا بافتم. در ادامه 2 تا پایه کوتاه اول رو رها میکنم، از پایه بعد 1 2 3 پایه کوتاه میبافم و پایه آخر رها میشه. میام توی فضای زنجیره‌ای
10 تا پایه بلند می بافم. 1 2 3 10 پایه بلند به این صورت که بافتم. 2 تا پایه رها میشه و 1 2 3 پایه کوتاه می بافم. باز میام توی فضای زنجیره‌ای بعد بافت 10 تا پایه بلند رو به این صورت تکرارش میکنم. خب به آخر رج که رسیدم روی کوتاه اول 1 پایه بست زدم. حالا برای شروع رج 14 1 زنجیره میزنم همینجا، 1 پایه کوتاه میبافم. میام روی این پایه بلندهایی که بافته بودم، پایه بلند اول رو رها میکنم، از روی پایه بلند دوم لوپ پشتی 1 پایه بلند میبافم، به 1 زنجیره فاصله میدم، ادامه میدم. پایه بعد لوپ پشتی 1 پایه بلند 1 زنجیره، پس شد 1 2 3 4 لوپ پشتی هستیم، 5 6 7 1 زنجیر فاصله و 8 پایه بلند بافتیم که بینشون 1 زنجیر فاصله. حالا بعد از پایه بلند آخر که بافتیم، این پایه آخر که بافتیم پایه بلند آخر رو رها میکنیم، پایه کوتاه اول هم رها میشه، روی پایه کوتاه دوم گندم کامل 1 پایه کوتاه میبافیم. این الگو رو ادامه میدیم. پایه کوتاه آخر رها، پایه بلند اول رها، از روی پایه بلند دوم لوپ پشتی شروع به بافت پایه بلند میکنیم و 1 زنجیره بینش فاصله میدیم. 1 پایه بلند 1 زنجیره 8 مرتبه تکرارش میکنیم به این صورت و در ادامه پایه بلند آخر رها، اولین پایه کوتاه رها، روی پایه کوتاه دوم 1 پایه کوتاه میبافیم. ببینید این شکل بافتمون هست. خب به این صورت الگو رو ادامه میدیم. خب رج رو که به پایان رسوندم، اومدم بست زدم روی کوتاه اول رج، نخ رو کاتش کردم. برای شروع رج 15 و رج پایانی بافتمون، ببینید دوستان ما میخوایم کجا بافت انجام بدیم. این پایه کوتاهایی رو که اینجا داشتیم از این بالا میشمارم میام پایین. ببینید 1 2 و 3 میام اینجا قلاب رو وارد میکنم و به صورت کشیده میکشم میارم تا بالای بافت برسه. 1 پایه کوتاه کشیده به این صورت میبافم و در ادامه حالا میام از روی اولین پایه بلندی که بافتم به صورت برجسته از پشت نخ میگیرم، 1 پایه بلند برجسته از پشت میبافم و حالا 3 زنجیره میزنم با 1 پایه کوتاه، اون رو به پایه پیکوت تبدیل میکنم. ادامه میدم، روی ادامه میدم 1 پایه بلند برجسته از پشت، 3 زنجیره، 1 پایه پیکوت، پایه بند هم به همین صورت 1 پایه بلند برجسته از پشت، 3 زنجیره و 1 پایه پیکوت. ببینید ما اینجا 3 تا پایه بلند بافتیم و 3 تا پایه پیکوت. حالا پایه بعدی چه مرکز این قسمت بافتمون، 1 پایه بلند برجسته از پشت، حالا 1 2 3 4 5 زنجیره و تبدیلش به پایه پیکوت. پیکوتی که این قسمت به این صورت، پس ما پیکوت چهارم روی پایه بلند چهارم با 5 تا زنجیره پیکوت زدیم. حالا میام ادامه میدم بافت رو روی پایه بعد، روی 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند، 3 زنجیره و تبدیلش به پایه پیکوت. به این ترتیب روی پایه بلند هامون رو بافت میزنیم. 1 پایه بلند برجسته از پشت، 3 زنجیره،
یک پایه پیکوت، یک پایه بلند برجسته از پشت، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت و پایه بلند آخر این قسمت هم یک پایه بلند برجسته از پشت، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت به این صورت. و در ادامه بافت حالا میرسیم به پایه کوتاهی که اینجا بافتیم. ببینید 1 2 3 روی سومین قسمت بالاش یک پایه کوتاه کشیده میبافم و میام روی 8 تا پایه بلند بعدی بافت پایه بلندهای برجسته از پشت به همراه پیکوت ها رو طبق چیزی که بافتیم تکرارش میکنیم. خب به این صورت. پس به این شکل ما کار رو به پایان میرسونیم. خب به آخر رشک که رسیدیم میایم پیکوت آخر رو بافتیم، بست میخوایم بزنیم روی اولین پای کوتاهی که بافتیم. میایم بست از پشت بافت میزنیم، قلاب رو روی پای کوتاه وارد میکنیم و نخ حلقه رو میگیریم، میکشیم میاریم بیرون، یک زنجیره و به این صورت رج رو به پایان میرسونیم. اضافه های نخ رو هم میچرخونیم توی بافت و به این صورت کار فوق العاده تمیز و زیبایی رو به همون دادش. خب حالا در ادامه بافتمون میخوایم این حلقه رو دورش رو بافت بزنیم و برای دستمال سفره اون رو آماده کنیم. با رنگ قهوه‌ای بافت رو شروع میکنیم به این صورت. باید دور تا دور این حلقه رو ما پایه کوتاه ببافیم به این صورت. نخ میگیریم و پایه کوتاه میبافیم تا دور حلقه رو کامل بپوشونه و رنگ چوب معلوم نشه. به این شکل پس بافت پایه کوتاه ها رو کامل کنید. آخر رج هم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک پایه بست میزنیم و نخ رو کاتش میکنیم. به این صورت. حالا برای رج بعدی میام با رنگ زرد بافت رو ادامه میدم. یک گره میزنم که روی قلاب باشه. میام روی همین پایه‌ای که الان بست زدم همینجا یک پایه کوتاه میبافم و 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعد نخ میگیرم، پایه پفی ببافم. 1 2 3 و 4 توی 2 مرحله اون رو میبافم. 3 زنجیره میزنم، 2 تا نخ این پایین رو میگیرم و با یک پایه بست اون رو تبدیل به پایه پیکوت میکنم. توی این کار ما با پایه کوتاه پیکوت میبافتیم، اینجا با پایه بست. 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 2 زنجیره میام روی پایه بعد با 4 بار نخ گرفتن. 1 2 3 و 4 یک پفی میبافم توی 2 مرحله اون رو یکی میکنم. اینجا 3 زنجیره میزنم و با یک پایه بست اون رو تبدیل به پایه پیکوت میکنم. 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه، 2 زنجیره. این شکل بافتمون هست و به همین ترتیب اون رو کامل میکنم. به این صورت بافت رو که کامل کردیم به آخر رج که رسیدیم باز نخ رو کات میکنیم و میایم بست از پشت بافت میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم. نخ رو میارم پشت بافت به این صورت، یک زنجیره میزنم، نخ رو آزاد میذارم. خب این میشه شکل حلقه‌ای که آماده کرد.
خب عزیزان، این هم از پایان این آموزش فوق‌العاده جذاب و زیبا زیر بشقابی آفتابگردون و به همراه حلقه دستمال سفره. امیدوارم که لذت کافی رو از این ویدیو برده باشید و براتون مفید بوده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.